میخوام با یک گیاه چند منظوره آشنات کنم که اثراتش روی سیستم عصبی، اضطراب و حملات پنیک، قند خون و گوارش به اثبات رسیده. دوستان عزیزم سلام. امروز میخوام درباره یک گیاه فوق‌العاده صحبت کنم که همه میشناسیم، اما کمتر کسی از اثرات علمی و پزشکیش خبر داره. گشنیز. شاید فقط فکر میکردید یک گیاه خوشبو و تزئینی باشه، اما حقیقت این هست که یک گیاه طبیعی چند منظوره هستش که اثراتش روی سیستم عصبی، اضطراب، حملات پنیک، قند خون، فشار خون، قلب و کبد و گوارش و سلامت مغز به تازگی توسط مطالعات علمی دقیق تایید شده. ابتدا بیاید با سیستم عصبی و اضطراب شروع کنیم. تحقیقات جدید نشون داده گشنیز حاوی ترکیباتی مثل فلاونوئیدها، آلدهیدها و روغن‌های فرار هست که با مهار آنزیم‌های مرتبط با استرس اکسیداتیو به التهاب عصبی مغز باعث کاهش اضطراب و حملات پنیک میشه. مطالعات روانشناسی عصبی بالینی روی انسان و حیوان هم نشون داده که دمنوش گشنیز یا مصرف منظم برگ و دانه های اون میتونه سطح سروتونین و دوپامین رو تعدیل بکنه، یعنی آرامش طبیعی ایجاد بکنه بدون اینکه وابستگی و یا خواب‌آلودگی داروهای شیمیایی ضد اضطراب رو ایجاد بکنه. حتی تحقیقات جدید نشون دادن که گشنیز نورون‌های هیپوکامپ و بخش‌های مرتبط با حافظه و تمرکز رو هم تقویت میکنه، پس هم ذهن آروم‌تره و هم حافظه بهتر میشه. حالا برسیم به دیابت و کنترل قند خون. دانه‌ها و برگ‌های گشنیز حاوی ترکیبات فعال زیستی مثل پلیفنول‌ها هستند که حساسیت سلول‌های بدن به انسولین رو افزایش میدن و مسیرهای متابولیک قند خون رو بهبود میبخشن. مطالعات بالینی نشون دادن مصرف روزانه گشنیز باعث کاهش هموگلوبین A1C و قند ناشتا میشه و در افراد با دیابت نوع 2 خطر عوارض بلند مدت مثل آسیب عروق و قلب و کلیه کاهش پیدا میکنه. در مقایسه با داروهای شیمیایی مثل متفورمین، گشنیز مزیتش این هست که اثرش آرومتر و بدون عارضه هست و مصرف طولانی مدتش هم خطری نداره. در حوزه قلب و فشار خون، ترکیبات فعال گشنیز باعث گشاد شدن رگ‌ها، کاهش کلسترول بد خون همون LDL و تریگلیسیرید و کاهش التهاب عروق میشه. تحقیقات علمی و مطالعات بالینی روی انسان‌ها نشون داده که گشنیز میتونه فشار خون رو به شکل طبیعی تعدیل بکنه و به عنوان مکمل ریسک بیماری‌های قلبی عروقی رو کاهش بده در مقایسه با داروهای پایین‌آورنده کلسترول و فشار خون که ممکن هست باعث درد عضلانی، ضعف و یا مشکلات کبدی بشن. گشنیز بدون عارضه جانبی عمل میکنه و حتی اثرات محافظتی طولانی مدت روی رگ‌ها و قلب داره. یکی دیگه از اثرات شگفت‌انگیز گشنیز محافظت از کبد و سم‌زدایی بدن هست. ترکیبات فنولی و فلاونوئیدی گشنیز باعث افزایش فعالیت آنزیم‌های کبدی و کاهش آسیب سلولی ناشی از سموم محیطی و یا داروها هم میشه. مطالعات حیوانی نشون داده که مصرف گشنیز باعث کاهش تجمع چربی در کبد و کاهش التهاب کبدی میشه. ترکیب گشنیز با گیاهان مکمل مثل نعنا، زنجبیل و یا آویشن اثر محافظتی کبد رو چندین برابر میکنن. اما خواص گشنیز فقط به اینها خلاصه نمیشه. روی گوارش و معده هم اثرات قابل توجه و مثبتی داره. اما قبل از اینکه به این نکته بپردازم، لطفاً لایک و سابسکرایب بکنید و کلمه مفید رو برام کامنت بکنید تا ویدیوهای بهتر و بیشتری رو بتونم براتون تهیه بکنم. از اثرات گشنیز روی گوارش و معده گفتیم. دانه ها و برگ ها باعث تحریک ترشح صفرا میشن. هضم چربی و غذاهای سنگین رو راحت‌تر میکنن، نفخ و ترش کردن سوء هاضمه رو کاهش میدن و حتی میکروبیوم روده رو بهبود میبخشن. این اثرات باعث میشه که کسانی که دچار مشکلات گوارشی مزمن هستن با مصرف گشنیز راحت‌تر بشن و حتی نیازی به داروهای شیمیایی برای سوء هاضمه نداشته باشن. حالا اجازه بدید مقایسه داشته باشیم درباره اثرات گشنیز با داروهای شیمیایی. برای اضطراب و حملات پنیک داروهای ضد اضطراب سریعتر عمل میکنن، اما وابستگی و خواب‌آلودگی و اختلال تمرکز هم ایجاد میکنن، در حالی که گشنیز آرامش طبیعی، کاهش استرس و بهبود حافظه و تمرکز رو بدون عارضه ایجاد میکنه. برای کنترل قند خون معمولا داروهای شیمیایی سریعتر عمل میکنن، اما عوارض گوارشی اون را هم نباید نادیده بگیریم. گشنیز برعکس اونها حساسیت سلول‌ها به انسولین رو به طور طبیعی افزایش میده و اثرش طولانی مدت‌تر و بدون عارضه هست.
درباره قلب و فشار خون هم باز هم میتونیم بگیم که داروها موثرترند، اما ممکن است مشکلات عضله و کبد ایجاد بکنن و نباید عوارض رو نادیده بگیریم. اما گشنیز رگ‌ها و قلب رو محافظت میکنه بدون هیچ عارضه جانبی. برای سم‌زدایی و گوارش هم همینطور. داروها و مکمل‌های شیمیایی فشار روی کبد و کلیه رو ایجاد میکنن، اما گشنیز اثرات محافظتی و آرام و طبیعی تری داره و هضم و سم‌زدایی رو بهبود میبخشه. یک نکته خیلی مهم، وقتی گشنیز با گیاهان مکمل مثل نعنا، زنجبیل، آویشن و حتی دارچین ترکیب بشه، خواص ضد التهابی، ضد مشکلات گوارشی چندین برابر میشه. یعنی یک دمنوش یا خوراکی طبیعی گشنیز نه تنها اثرات جداگانه خودش رو داره، بلکه اثرات هم‌افزایی با دیگر گیاهان ایجاد میکنه که در داروهای شیمیایی این امکان وجود نداره. در مورد روش مصرف، برگ و دانه‌های گشنیز تازه و یا خشک‌شده رو میتونید به غذاهاتون، سالادتون یا خورشتتون اضافه بکنید. برای اثرات آرامبخش و ضد اضطراب دمنوش گشنیز فوق‌العاده هست. یک قاشق چایخوری دانه یا برگ خشک گشنیز رو در یک لیوان آب جوش 5 یا 10 دقیقه دم بکنید. ترکیب با زنجبیل، نعنا و آویشن اثر ضد التهابی و بهبود گوارش و آرامبخشش رو چندین برابر میکنه. اما یه نکته احتیاطی داریم. افرادی که فشار خون پایین‌تری دارن یا داروهای ضعیف کننده خون مصرف میکنن بهتر هست که با احتیاط مصرف بکنن و یا زیاد روی نکنن، چون ممکن است معده‌شون رو تحریک بکنه. دوستان عزیزم، دفعه بعد که گشنیز رو دیدید فقط یک سبزی ساده نبینید. شما با یک گیاه دارویی چند منظوره و علمی و ثابت شده طرف هستید که میتونه اضطراب و حملات پانیک، قند خون، مشکلات چربی، مغز و گوارش شما رو حمایت بکنه و حتی به عنوان مکمل طبیعی برخی از داروهای شیمیایی عمل بکنه بدون عوارض جانبی و با اثرات خیلی خیلی بلند مدت. دوستان عزیزم، اگه این مطلب براتون مفید بود، کلمه مفید رو برام کامنت بکنید. تجربه سوالی داشتید با ما به اشتراک بگذار تا هم خودت استفاده بکنی و هم بقیه بدونن که چطور میشه زندگی سالم‌تری داشت. ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودی. همیشه مراقب سلامتیت باش. خدا نگهدار.